یو گایز چطورید و خوش اومدید به یه اپیزود دیگه از هاردکور چنل من یعنی های. توی این اپیزود از های کور قراره ما بریم و تلاشمون رو بکنیم برای اینکه ببینیم میتونیم 10 تا فارمو توی یه اپیزود بسازیم و یا خیر. بدون هیچ معطلی بریم سراغ ویدیو. خب دوستان، اول از همه میخوام تغییراتی که از اپیزود پیش تا الان داشتیم رو من به شما نشون بدم. اولین تغییری که ما داشتیم، من شالکرها رو رنگ کردم و کلی شالکر هم به دست آوردم. 12 تا شالکر و یه دونه الایترا، مقداری لوت تو این شالکره. حالا تا اونجایی که من یادم میاد یه سری وسایل و بیل فورچن 3 و اینا پیدا کرده بودم که اصلا گم کردم، واقعا نمیدونم کجا گذاشتم، انقدر شالکرها زیاد شده دارم قاطی میکنم. و تغییر دیگه ای که داشتیم، من کلی توی فرم ویدر اسکلتون اف کی کردم که یه شالکر بون با خودم آوردم، یه شالکر کول با خودم آوردم. اینجوری میبینید 1/3 شالکر با خودم ویدر اسکلتون اسکال آوردم. آخ این یه دونه واقعا درد داشت دوستان، خیلی اف کی کردم توی فرم ویدر اسکلتون و از اونجایی هم که میخواستم اولین بیکنمون رو توی ویدیو بسازیم نمیتونستم مثلا شب تا صبح بذارم AFK رو اتو کلیکر و اینا، چون که بیکن نداشتیم که من بیشتر از 1 ساعت و نیم نمیتونستم AFK کنم. اگه بیشتر AFK میکردم میمردم و خاطر کل زمان AFK خودم پشت کامپیوتر بودم. این یه دونه گایز واقعا درد داشت. 8000 تا ویدر اسکلتون من کشتم. دوستان تغییر دیگه ای که داشتیم باز میره روی این شالکرها. من 1/3 شالکر باز ابسیدین جمع کردم از همون برجایی که توی انده و کلی هم سول سند جمع کردم از ندرمون برای اینکه برای اسپان کردن ویدر نیاز داشتیم. یه شالکر هم اختصاصی درست کردم برای فایرورکا که فایرورک لول 3 لول وسط، فایرورک لول 2 و پایین ترین قسمت هم فایرورک لول 1 هستش. و از اپیزود قبل تا این اپیزود من کلی اینچنت کردم، حالا نه خیلی ولی آره. اول اینکه ما اولین تیرکمونمون رو متاسفانه از دست دادیم و من یه دونه تیرکمون دیگر رو زدم روی اینچنتینگ تیبل که خیلی اینچنت های خوبی داد و اینچنت های کمی هم میخواست. این یه بارم تعمیر شده گایز، از اپیزود پیش تا الان من بازی کردم یه بار تعمیر شده به تازگی که الان به این رسیده. فکر کنم 1-2 بار دیگه میشه تعمیرش کرد، چون من کل اینچنت ها رو دونه بدونه روش زدم و بیشترشو اول از این چنتینگ تیبل گرفتم، بعد رفتم اونجا زدم که لول کمتری بخواد بشه ترمیمش کرد. خوب. و الان که من دارم اینا رو میگم حدودا گلسا داره میپزه توی اون بخاری مانندی که بیرونه، توی این گلسا داره میپزه و آماده میشه برای اینکه ما بریم اند و زیر پورتال اند شروع کنیم ویدرا رو کشتن و ندر استراشون رو بگیریم و بتونیم باشون کلی بیکن درست کنیم. دوستان تغییرات دیگه ای که براتون میگم اینم تغییرات یکم خیلی زیاد شد ولی باید بگم. ما اگه یادتون باشه 4 تا الایترا داشتیم، یکیش اصلا گم شد، من نمیدونم چی شد. 3 تا برامون که اومدم هر 3 تا رو اینچنت کردم، 2 تاش تو شالکر باکسه، یکیشم تو تنمه. و از اپیزود پیش تا حالا همونطور که گفتم یه دونه الایترای جدید هم پیدا کردم که حالا اونو دیگه اینچنت نزدم، 3 تا الایترا بسه. و ما چسبلیتمون هم مکس کردیم، ثورنزش 1 بود، گفتم حالا که یه دونه وسیلمون فقط ثورنز داره ثورنزشو بکنیم 3. ثورنز چسبلیتمون هم شد 3. اونجایی که از آپدیت پیش تا حالا ما میتونیم مثلا وقتی یه وسیله یه چیزی که جزء آرمورمونه تو تنمون باشه روش راست کلیک کنیم با اونی که اینجا عوض میشه. من روی هر وقت میخوام برم ندر روی کلاه هم و چست پلیت هم همیشه توی اینونتوری این پایین هاتباره و هر وقتم میخوام برم ندر یه کلاه طلایی توی هاتبارم هست. و گایز من اینجا بودیم اومدم که یه دونه مابیو بکشم، دقیقاً مثل همین اتفاقی که الان افتاد و نزدیک بود چست پلیتمون به چخ بره. اومدم الانم یکو بزنم، که مابر رو بزنم. متاسفانه روی اون کلاه ندرایتیمون بودم و کلاه ندرایتیمون رفت داخل کاکتوس. باورم نمیشه که کلاه ندرایتی، کلاه گاد بازی اینجوری از دست دادیم ولی یکی دیگه ساختم. و یه دونه از ندرایتمون 5 تا از دایمندامون رو هدر دادیم. اگه دقت کنید الان 3 تا ندرایت داریم و یه استک و 3 تا من ویدر اسکلتون اسکال اضافه تو خونه گذاشتم. حالا یه وقت نیاز میشه خودمون خواستیم به طور عادی ویدر رو بکشیم و اینجور داستانا. دوستان آخرین تغییراتی که از اپیزود پیش تا الان من انجام دادم یه دونه اینه که کلی شروم لایت جمع کردم و بینستامم زیاد کردم چون قرار فارم عسل بسازیم
و آخرین تغییرم این بود که فورچنمون افیشنسیش آیوی بود اگه یادتون باشه، الان افیشنسیش وی شده و مکس شده. همین دیگه دوستان، این تمام تغییرات بود. من یکم اسپانچانکو کنده کاری کردم، حالا میریم اسپانچانک این اپیزود باش خیلی کار داریم. و اینکه من چند تا ماد پک دیگه هم ریختم. یکیش آیریس شیدره که میتونید با یه دکمه شیدر رو آن کنید و بله شیدر اوکی کردم دیگه. همین به بعد میتونیم بعضی از بیلدای قشنگی هم که میزنیم با شیدر ببینیم گیم زیبا شد. و اما اون یکی مادمون هم ماد چه میدونم مینی مپ چه میدونم فلانه، اسمشو نمیدونم و من مینی مپشو نمیخواستم چون به نظرم حالا نه چیت که نیست، واقعا چیت که نمیشه گفت چون همون اطراف کمی نشون میده، ولی من خودم به شخصه چون نمیخوام هیچ گونه چیتی باشه اونو آن نکردم، مینی مپشو آف کردم فقط برای اینکه مثلا بفهمیم کجا چیه و اینا. اونا رو هم کردم، مثلا ما اینو میزنیم انیبل رو میزنیم و الان بهمون نشون میده اوناش استرانگ هولمون اونوریه. حالا دوباره یو رو میزنیم اینو دیزیبل میکنیم دیگه نیست، استرانگ هولمون نیست و آره دیگه کلا به دردمون میخوره. الان من منتظر مونم این شیشه ها که پختن بریم اند که قرار کلی ویدر اسکلتون بکشیم و کلی بیکن به دست بیاریم. خب دوستان شیشه هامون آماده شد. در همون حین که شیشه هامون آماده میشد من یکم این زنبورا رو تکثیر کردم، بعد با این عسلایی که میدن با قیچی ما میتونیم بکنیم، میتونیم از این کندو دستیا درست کنیم که برای فارمش بعد از اینا می بود. بریم من شیشه ها رو هم به شما نشون بدم، یه کات میخوره بریم اند که قرار کلی حتی بیشتر از کلی ویدر بزنیم ما. اینم که میبینین شیشاییه که پختیم و بریم که قرار کلی بیکن به دست بیاریم. بریم اند آقا. خب گایز آقا ما رسیدیم به اند، جایی که من پلتفرم کشتن ویدرم اوکی کردم. قبلش یه چیزی که این از اینجا من ابسیدین رو کندم، میبینید که انقدر یکی از برجای اند و من رفتم پایین و بدون بیکنیم واقعا پارگی بود. و من الان پلتفرم کشتن ویدرم اوکی کردم، میگه که باید قیافتون رو به وست باشه، فیسینگ وست باید باشید که من الان فیسینگ وستم و یه همچین پلتفرمی این زیر باید اوکی کنید. حالا یارو مطمئنم یکم داشت زیاده روی میکرد، اون چیزایی که من خودم توی سروایو انجام میدادم خیلی ایزی تر بود، ولی حالا مهم نیست. ما اول از همه چست پلیت میپوشیم، شالکر باکس گلسا توی اینونتوری باشه، شالکر باکس ابسیدین هم باید توی اینونتوری باشه، شالکر باکس ویدر اسکلتون اسکال جلوی دستمون باید باشه و شالکر باکس سول سندامون. حالا کاری که ما باید بکنیم یه دونه شالکر باکس اینجا یه دونه شالکر باکس اینجا میذاریم. حاجی اندرمن میتونه شالکر باکس برداره؟ اشکال نداره آقا، بذارید ما یه دونه چست درست کنیم اینجا، بهتر از ریسکشه. اول یه دونه چست من اینجا درست کنم بذارم. خب آقا ما شالکر باکس ها رو تقریبا خالی کردیم توی این چسته، احتمالاً دیگه اندرمن نتونه چست رو باز کنه. اولین ویدر اسکلتون سریو الان میخوایم ترتیبشو بدیم. بسم الله الرحمن الرحیم. گایز نکاتی که درباره این بعد بهتون بگم، روی شمشیرتون یارو میگفت ناکبک نباید داشته باشین، اگه اسمایت هم داشته باشید که عالیه دیگه، ایزی میکشید. خب آقا طرفش کردیم درست با اسمایت هم که مثلا یه جوری ما اینو داریم میزنیم با 10 تا شات داره میمیره، با 10 تا شات مرد. من نمیدونم هیچ صدایی داشت میومدی از صحبتای من یا نه، چون صدای ویدر خیلی زیاده. خب گایز اولین ندر استارمون رو ما گرفتیم. من برم اون 3 استک ندر استار بقیه رم بگیرم بیام دیگه، مثل اینکه 2 روز اینجا من با وایسم فقط ندر استار بگیرم برم هرچی ویدر میتونم بکشم متریالشو دارم بکشم و برگردم میبینمت. ای جان. خب دوستان بالاخره ما رسیدیم به ویدر آخر. ویدر آخر باشه، جمع آخر نباشه دوستان. این ویدر آخره، همون جور که میبینید 2 استک و 63 تا من ندر استار دارم. همه وسایلمون ته کشید و بله لول من مقدار زیادی بالا رفته. صدای این خیلی رو مخ بود، من صدای اینو کم کردم دیگه، الان صدای ویدر رو ندارید. اینم ندر استار آخرمون. بذارید من اول صدای گیمو یکم زیاد کنم. خب آقا من صدای بلاکس و انمی ها رو بیشتر کردم. سول سند خیلی زیاد آوردیم و قرار نبود انقدر زیاد بیاریم و الان بریم 3 استک بیکنمون رو اول از همه بسازیم تا بعدش ببینیم که چی میشه. خب دوستان الان کل وسایل مورد نیاز برای ساخت بیکن دست منه و میخوام که صاف شیفت رو بگیرم و 64 تا بیکن. ای جان بقیه وسایلم باید بردارم. 64 ای جان بقیه وسایلم بردارم. فکر کنم چی همینه. ابسیدین و بیشتر بر 64
4 که 51 شیشه کم آوردیم. 13 تمام. 3 استک بیکن. او مای گاد. و شیشه ها رو میذاریم سر جاش. یه شالکر باکس اضافه آورده بودیم، من نمیدونم واقعا چرا. وسایل خودمون رو بر میداریم و کارمون اینجا دیگه تمامه. بریم اوورورلد تا ببینیم در ادامه بعد چی کار کنیم. ای جان 3 استک بیکن، 3 استک بیکن کامل داریم. وسایل هم اضافه آوردیم که حالا ایشالله در کارهایی که در آینده میخوایم بکنیم استفاده میشه. بریم اوورورلد. خب گایز ما الان برگشتیم اوورورلد خونمون و من الایترای اولی که گم کرده بودیم و پیدا کردم. توی چست گلیجات و درختیجات و اینا، توی سبزیجات گذاشته بودمش، نمیدونم چرا، ولی الایترامون پیدا شد. ایول، خدای شکرت، از وجدان داشتم هنوز. و دوستان الان دارم کاربارای فارم زنبور و فارم آیرون رو اوکی میکنم که فارم آیرون 4 تا نیم تگ میخواست، به راهش کردم. نیم تگ هم که گرفتنش ایزی، یه دونه لایبرریان لول مکس میکنید، لول مکسش هم راحته. میرید توی همین رودخونه ها یه لایبرریان اول پیدا میکنید که از این رنگای سیاه که اختاپوس بهتون میده بخره ازتون، اونا خیلی راحت لول اپشون میکنه. بعد اینکه این کار کردید ایزی لول اپش میکنید. با 80 تا امرالد میتونید 4 تا نیم تگ بگیرید که البته من یکیش هم قبل داشتم، با 60 تا امرالد گرفتم و الانم فقط دارم اینا رو تکثیر میکنم. ویلیجرها رو بعد با یه قایق اونجا به راه کنیم و بریم کم کم فارمامون رو توی اسپان بسازیم. خب دوستان ما بالاخره وسایل فارمای عسل و آیرون اوکی کردیم که این برای فارم عسله. این 3 تا شالکر باکسی هم که میبینید وسایل فارم آیرونه. 2 تا ویلیجر هم اونجا من سوا کردم. راکتام لول 3 واقعا کنترلشون سخته. 2 تا ویلیجر هم اینجا من سوا کردم که میبریم همینا رو توی اسپان چانک تکثیر میکنیم برای فارم آیرون. ولی بقیه فارما رو دیگه نمیتونم وسایلشو بهتون نشون بدم و بعد همون لحظه جمع کنم بیام همون لحظه بسازم، چون اگه بخوام وسایل رو بهتون نشون بدم تایم ویدیو میره روی 40 50 دقیقه و آپلودش سخت میشه یا بعد 2 پارت کنم و اینجور داستانا. پس به همین خاطر دیگه صاف الان بریم توی اسپان چانک فارما رو قراره دونه بدونه با هم بسازیم و تایم لپسشو شما ببینیم و بریم که شروع کنیم دیگه.
خب دوستان کار فارم بالاخره تمام شد، همونطور که تو تایم لپس دیدید. و دوستان آره دیگه فارممون قاطی ویلیجر ساوانایی و ویلیجر عادیه. ویلیجر عادی رو از خونه آوردیم، همینجا هم تکثیرشون کردیم چون خونه ویلیجر توی بایوم ساوانا ویند سوپت چه میدونم ساوانا فلان ویلیجرهای ساوانایی بهمون داده. و اونجایی که حتی تایم لپسمون هم خیلی طولانی شده، یعنی تایم لپسمون خودش 1-2-3 دقیقه شد با اینکه سرعت خیلی برابره. ولی من الان کل ویلیجرها رو گذاشتم همونطور که میبینید، فقط زامبیا مونده. راستی گایز توی تایم لپس رو که داشتم درست میکردم دیدم که این والا بعضی جاها معلوم نمیشد. ریپلی مات باگ زیاد داره دیگه، به بزرگی خودتون ببخشید، ولی والا رو هم گذاشتم اگه توی تایم لپس معلوم نمیشد. در کل بگم که این والا هستن، دونت بی وری. و آره دیگه من برم زامبیا رو بذارم و برگردم دیگه، چون همونم میخوام تایم لپسشو بگیرم، هم الکیه هم کلی پارگی داره و طول میکشه و تایم ویدیو هم داره فاکتاپ میشه. پس من برم و برمیگردم. ای جانم. خب دوستان عزیز، بالاخره فارم آیرون ما به سرانجام رسید. اون مارک هم میبینید مارک هومه، اچ هوم. و زامبیا رو گیر انداختم با یه روش خیلی راحت. پشتشون یه پلتفرم درست کردم، اسلب گذاشتم که قایق بیاد روش، زامبیا رو زدیم که نرن زیرا، بعدش از پله آوردیمشون بالا، یه دونه زدیم پشتشون، اومدن افتادن توی این ترپ. که بریم اسمشون هم الان من بهتون نشون بدم، نیم تگایی که روشون زدم اسمشون چیه. خب دوستان، دوست اولمون بلاک داره، چون یکی من 4 تا نیم تگ آورده بودم ولی یکیشون رو آیرون گالم زد. بلاک نزدیکش اومدم خراب کنم، آیرون گالم تا داش میرفت پایین تو هوا یکیشون رو زد، مجبور شدیم دست یکیشون بلاک بدیم که البته فرقی هم با نیم تگ نمیکنه. اسم اولین زامبیمون گایز چول، اسم جالبیه. اسم بعدیش لول. و دوستان زامبی آخر کوله که حالا من یه نیم تگ دیگه هم درست کرده بودم، پول زده بودم روی یکیشون ولی آیرون گالم حالا کشتش دیگه، پول به جاش بلاک دستشه. و اینم از 4 تا زامبی ما که یه ریت فارمم به شما من نشون بدم که چقدر آیرون میده. فارم آیرون نابیه ولی از فارم اسلایم خیلی راضی نیستم. فکر کنم من حدود یه ساعتی از سیف کی کردم، یه ساعت هم نه، یه 40 دقیقه اینا سیف کی کردم، یه استک کلا اسلایم جمع شده. ولی مهم اینه که کار میکنه دیگه. حالا ما خواستیم AFK کنیم میریم توی AFK اسپات فارم اسلایم وای میسیم، همه فارما هم در اون حین کار میکنه. فارم عسل من به شما کارشو نشون بدم که کلی کار داریم و بریم فارمای دیگه‌مون رو بسازیم. فارم عسل من باتل هنوز نساختم که ازشون شیشه عسل بگیریم، قیچی گذاشتم توی اینا، ولی خدا وکیلی اصلا چیزی واسه گفتن ندارم دیگه. شما میتونید به وضوح با چشم ببینید که توی این چند تایم چقدر ما هانی کامب داریم الان. و من باید برم الان وسایل فارم بعدی رو جمع کنم دیگه. حالا میرم خودم جمع میکنم برمیگردم. بیشترین چیزی که میخواد فارم بعدیمون فقط پیستونه، 10 تا اینا هم حدودا ابزرور میخواد کلا. من برم همشون رو جمع کنم بیام با هم الان بریم تایم لپسشو ببینیم. دوستان من الان تو غارم در حال جمع کردن وسایل فارم شوگرکین و الان آره تو غار بودیم. این نتیجه قارگردی که نه استریت ماین بود اکچولی. اینه 2 استک و خورده ای ردستون داست، 15 تا دایموند، 43 تا گلد. در کل میگم که در جریان باشید دیگه. فارممون هم که میخوایم بسازیم خیلی راحته، فقط به مقدار زیادی پیستون نیاز داره، یعنی بقیه‌اش یه 4 تا ابزرور میخواد، کلا 2 استک شوگرکین میخواد که اینا خیلی راحته دیگه. من برم اسپان چانک وسایل مورد نیازمون رو بسازم. اینا رو برای ریلا میخواستم، 60 تا پاور ریل میخواد. بریم با هم تایم لپس فارم شوگرکین رو ببینیم. ای جان. خب دوستان بالاخره این فارممون هم تمام شد. یه جایگاه AFK هم براش درست کردم، چون مثل این که نمیدونم این فارمایی که ربط به گل و گیاه دارن و اینا بعد توی چانکشون باشی، ربطی به اسپان چانک نداره. اینی هم که الان میبینید برای یه رو 20 دقیقه AFK حدوداً. و یکی چستار هم من به شما نشون بدم. حالا ما با اینجور داستانا کار نداریم. من اینجا یه چند تا نور گذاشتم که این توی شب هم کار کنه، چون گلها به نور نیاز دارن برای رشد کردن. آره دیگه اینم
نمای داخلی فارممونه، زیباست. تازه همون متریالی که من یه بار رفتم ماین کردم هم اندازه نیومد. یه بار دیگه رفتم برای ردستون باز ماین کردم. یه واندرینگ تریدر هم این وسط ها اومد، 10 تا دریپستون ازش خریدم. یه چیز دیگه هم خریدم، این سپلینگ درخت چری هم که میبینید ازش خریدم. رفتم امرالد آوردم، 10 تا دریپستون هم ازش خریدم چون من رفتم گشته بودم، اصلا کیو دریپستون ندیده بودم واسه فارم لاوا، ولی نیاز داری. آره دوستان، فارم بعدی که الان ما میخوایم بسازیم، یعنی 2 تا فارم دیگه، هر دوشو یو با هم میسازم. یکیش فارم بامبوه اگه این دلغک پدرا بذارن، و اون یکی فارممونه فارم کدو و هندونه است که 2 تا فارم حساب میشه دیگه. یعنی میخوام بریم 3 تا فارم بسازیم دیگه. هیچی نمیگم، متریالش هم آسونه، همون بعد ردستون و اینا، داستان ردستونی و ایناست و که رفتم ماین کردم دیگه. بریم فارم کدو، هندونه و بامبو رو با هم بسازیم. ای جان. برنامه الان ما ساختن یه دونه فارم ماگما کریمه و من به خاطر این فارم ماگما کریم 3-4 هزار تا بلاک پاره شدم. رفتم اونورتر برای سویت بری و رفتم توی کریتیو تست کردم، دیدم ریت فارمش پایینه، اینی که با سویت بریه. پس الان میخوام یه دونه بریدر مرغ درست کنم اینجا، اگه این بزاره فارم تخم مرغ ما داشته باشیم. خب ایول، اولیش رفت، بده من. یه دونشون رفت. یه فارم تخم مرغ میخوام که بریم اند کلی از اینا اسپان کنیم، بتونیم باهاش، تو هم بده من لیدتو، آره، که بریم اند کلی از اینا اسپان کنیم، بتونیم باهاش کلی ویدر روز بگیریم. ریت فارم خیلی میره بالاتر و من اینا رو هم هی باید تکثیرم میکنم دیگه که بیشترشن، بیشتر تخم بدن. راستی توی راهی که داشتم میرفتم سویت بری پیدا کنم، یه دونه بایوم چری هم پیدا کردم. اینا رو از اون بایوم برداشتم دیگه، داشته باشیم برای بیلا و اینا به کار میاد. اینا رو هم برید میکنیم هی بیشترشن. اند میبینمتون، ویدر روز به دست میاریم و میریم برای فارم ماگما کریم. خب دوستان عزیز، ما این فارم مرغی که میبینید هی تکثیرشون کردیم. من میرفتم تو انتیتی کرم میشدم، چون توی یه بلاک بیشتر از 24 تا مرغ بود دمیج میخوردم، هی اینو بزرگتر کردم. الان خیلی مرغ این توه، خیلیه، واقعا خیلیه و همینجور هی داره به من اگ میده. الان ما 3 تا شالکر باکس کامل و یه دونه شالکر باکس که یه دونه اسلاتش کامل نیست شل داریم. اینو پر میکنم من، میریم اند. قراره یه دونه ویدر اسپان کنیم، یه استک و 3 تا دقیقا من ویدر اسکلتون اسکال توی چست وسایل مهمم دارم، یعنی نیاز نیست دوباره بریم فارم ویدر اسکلتونمون. بریم اند میبینمتون دیگه، بریم کنار اسپان کردن ویدر میبینمتونم که میبینید هی سری داره چی میده و ما به حدودا یه استک و نیم ویدر روز نیاز داریم، یعنی یه 90 تا مرغی بعد ما بتونیم اونجا اسپان کنیم با امید خدا. دیگه حرفی باقی نمیمونه، بریم اند. خب آقا دوستان، الان ما در اند به سر میبریم و خیلی مرغ اینجاست و من حدود 2 شالکر و 1/4 شالکر تمام کردم و مونده هنوز این 2 تا شالکر حدودا پرن و بعد اینا رو هم بتر کنیم. ولی من میگم ممکنه اینا زیاد شن، انتیتی کرامینگ اتفاق بیفته و نیاید بیرون. درسک نیاید بیرون. بایریدم بلاک بده به من. برو اونور. نمردن اینا چرا هیچ کدوم؟ بمیرید. خب آقا، یه 5-6 تا ویدر روز مثل که بیشتر به ما نرسید. چقدر شد؟ این همه من مرغ جمع کرد.
کرده بودم. این همه مرغ من جمع کرده بودم. خدایا آجی فهمیدم اشتباهمو، بعد اینجا رو میبستم. یا خدا اینا رو من الان چیکار کنم؟ آقا اشکال نداره، خدا رو شکر که من زیاد آوردم. من برم بقیه رو اسپان کنم و برمیگردم. این دفعه اشتباه قبلو نمیکنم. اینجا رو بلاک میذارم مثلا خود ویدر خودش بمیره. اینجوری اسم میگم بهترش. اندستون هم میخوام. اندستون یه چند تا میکنم میذارم اینجا. برم من بعدی هم اسپان کنم میام. خب آقا این دفعه من باز اسپان کردم اینا رو، با اینکه مقدارش از دفعه پیش کمتر بود ولی حس میکنم بیشتر شدن تعداد مرغا. حالا من نمیدونم با چه فرمولی اینو به دست آوردم، ولی آره الان ما باید این دوتا رو اینجا بذاریم. بعدش که تمام شد من سریع باید اینجا بلاک بذارم. آقا بسم الله الرحمن الرحیم. بعد اونجا صبر کنیم قشنگیم، بعد مرغا رو بکشه واسم. الان یهو ویدر میاد بالا داره قتل عام میکنه دوستان. خب آقا ویدر همشونو کشت، فقط الان خود ویدر مونده که من بگم قتلشو برم بکنم دیگه. یه سکی ویدر روز شد. آره مقدار بسیاری ویدر روز جمع شده. آقا ما یه استک و 13 تا اینجا جمع کردیم، 7 تا اونجا، یه استک و بیشتر هم هست، یه استک و 22 تا اینجا جمع کردیم میشه 86 تا، 7 تا اونجا جمع کردیم میشه 93 تا. 93 تا الان ما ویدر روز داریم که کاملا برای فارممون کافیه. فکر کنم فارمش 92 تا میخواست دیگه. بقیه متریال شیشه و بلاک بیشترش که همه رو جمع کردم، بریم بسازیمش دیگه. ما 2 تا بیکن هم اینجا به دست آورد، بریم بسازیمش. دوستان این فارم هم همونطور که دیدید تمام شد و متاسفانه باید بگم من یه بار در حال پایین اومدن از این فارم، چون من الان یه ایفی مشتی هم کردم، یک بار در حال پایین اومدن از این فارم یکی از توتمامون رو ما از دست دادیم و بله فال دمیج کار دست من داد. فارمش هم عالی کار میکنه. حالا من 3 طبقه‌ش رو ساختم، یارو میگفت تا 10 طبقه هم اگه بخواین میتونید بسازینش. این 3 طبقه است الان فارم من. ماگما ها رو که میبینید میخوان آیرون گالما رو بزنن، میان پایین، ویدر روزا دمیجشون میده، پخی میمیرن. یا همه چستا همین قدا پره. 18 تا دابل چست اینوره، 18 تا دابل چست اینوره. برای فارم آخرم میخوام یه فارم آسون پشم گوسفند بسازم، بریم که بسازیمش. خب دوستان اینم فارم دهم پشمم که به راهه. ببینیم چطوری کار میکنه، من بلد نیستم. ایوای من تو شیر نذاشتم. وقتی این چیو بخوره این روشن میشه. تورچ دوتا بر اینجا میذاشتم، یادم رفته که این چمنا سریعتر رشد کنن و بهتر. وقتی که علفو میخوره این یارو پشمشو میزنه. نمیدونم من ردسون سر در نمیارم. 3 تا پشم الان به ما داده، سرعتش هم خوبه. کارپتامون هم از اینجا به دست آوردیم که البته همه این گوسفنداش الان ول شدن. یک کریپر کنار این فنس ترکی 21 استک ما کارپت میخواستیم برای اون فارم لعنتی ماگما. مهم اینه که الان ما 10 تا فارم ساختیم تو این اپیزود و 10 تا فارم ما تموم شد و به 2 رقمی رسیدیم. فارممون رو 2 رقمی ساختیم. امیدوارم
گرفته باشین چی گفتم، خودم ندارم میفهمم. و دوستان اینم بود از این اپیزود. امیدوارم که از این اپیزود نهایت لذت رو برده باشید. توی این اپیزود ما تونستیم 10 تا فارم بسازیم و دیگه عشق و حال باشد. تا اپیزودهای بعد خدافظ و گو دوبای.